سلام به شما دوستان خوب و یاران همیشه. در مثلث نوردهی راجع به دیافراگم، اپرچر دهانه دیافراگم و سرعت شاتر صحبت کردم. مونده ضلع سوم که ایزو هست. ایزو ضلع سوم که دارم میگم، ما همیشه آخر سر میریم سراغ ایزو و ایزو رو زیاد میکنیم. ایزو یک چیزیه که به صورت دیجیتالی و الکترونیکی میاد پیکسل های شما رو روشن میکنه. مثلا نور تصویرتون اگر کمه و شما دهانه دیافراگمتون تا آخر باز کردید، از طرفی سرعت شاترتون هم تا جای ممکن کم کردید، نوردهیتونم نورپردازیتونم دیگه نمیتونید بهتر از اون انجام بدید، هنوز تصویر سیاه تاریکه، میاد ایزو رو زیاد میکنید و ایزو زیاد کردن باعث میشه که تصویر روشن‌تر بشه، اما چون به صورت مصنوعی، به صورت الکترونیکیه، از یه حدی بیشتر که میشه نویز میندازه، دونه‌های سفید میندازه. کیفیت تصویر کلاً با بالا رفتن ایزو کیفیت تصویر کم میشه. پس ما باید تا جای ممکن سعیمون رو بکنیم که ایزو رو تو حدهای پایین نگه داریم، تو مقدارهای پایین نگه داریم، مگر اینکه مجبور بشیم. مثلا تو یک خونه ای اگر بخواید عکس بندازید، ایزو بین شاید 200 تا 400 کافی باشه. بیرون که میرید تو روز، ایزو رو حتی تا 50 هم میارید، کم میکنید، اما باز هم نور زیاده، باز داره اوور میشه، داره میسوزه عکس از نور زیاد. اونجا باید برید دهانه دیافراگم رو کم بکنید، اونجا باید مثلا سرعت شاتر رو ببرید بالا. مثلث نوردهی کارش اینطوریه، شما این سه تا رو در کنار هم استفاده میکنید، یعنی دهانه دیافراگم مقدارش چقدر باز و بسته باشه، خود ایزو که مقدارش چقدر باشه و سرعت شاتر. و تو ویدیو قبلی بهتون گفتم که سرعت شاتر بره بالا نوردهی کم میشه، دهانه دیافراگم رو ببندید نوردهی کم میشه، دوباره ایزو رو بیارید پایین مقدارش رو، نوردهی کم میشه و برعکس. اینها رو به صورت تمرینی یا موبایلتون رو بردارید یا اگر دوربین عکاسی دارید برید تو محیط‌های مختلف، مثلا یک بار غروب، یک بار ظهر، یک بار مثلا شب، برید و هم داخل خونه هم بیرون با نورپردازی‌های مختلف، نمیدونم جاهای مختلف، برید با اینها کار بکنید، اینها رو عدداشو تغییر بدید و سعی کنید عکس‌هایی با نوردهی مناسب بندازید. بهترین تمرین برای شما همینه که تو نورپردازی‌های مختلف و تو مقدار نورهای مختلف، حالا چه طبیعی چه مصنوعی، برید عکاسی کنید. امیدوارم که این ویدیوها به دردتون خورده باشه. سابسکرایب و لایک و کامنت هم فراموش